السلام علیکم دوستا. صبح شما بخیر. امیدوارم که انشاءالله امروزم یک صبح خوشحال داشته باشین تا شاور روز شما بسیار خوش تیر شنه از اولاتاشم قد خانه خانوارشم در سری دنیا کستین برای شما آرزوی خوشحالی دروم انشاءالله. خب دی روز د سفر بودی دیگه خطر مطر تیر کردی د دشتا رسیدی از دشتا تیر شدی د یک شیله رسیدی. این شیله بیخی کلو کٹا بود. پول زیره کستا از بین برده بود و خصوصا ترکای بیست دو تایره د تایره که د من شیله تام شد واپس د بال شدوشی بسیار پرابلم داشت و من شیله کلو موتورا بند منده بود. از مو خواهیس بود بارم د تیله تو شام بال مشد اگرچه موتور کمزور بود و کمزوریش بود که دمو سربلگی که پایگاه اسکرای احمد شاه مسعود بود او جان از مور خوش کرده بود. خب ازم خدا را هزار بار شکر که مو جان سالم بر کردی از اونجی. میں نے شیلا کی تا شدی موٹروان آواز داد کی امین جی نماز بے خانن قضا مشا خو تمام تا شد وضو گرفتو شد ما تیلو تو خدم کی دودنا هلیکاپتر من شیلا یا یہ رقم معلوم مشا بقت بگی یک دنا خوب میزی کلان استا ادم انگشتری قبول کرده یک دوره اشتا مشا اما کٹر شیلا بود اور مو هلیکاپتر هم بخیر تا دمین ازو شیلا بخیر ایزا معلوم مشد اگر چزمو که کم دورم بودک مگر بسیار کٹر شیلا بود. پول رم دیگه خدا خبر که چقدر قدیم بود گو پول رخو یک زمان رواج بود مجاهدین صاحبا پول را خراب مکد سرک خراب مکد کمبای بجلی را پایای برق خراب مکد. و من جی دیگه سید تاجر صاحب که استا دم تارت گرفتو دم موضوع گرفتو قدر بینوری کد بس رفت خد دیگرو استا شد نماز خان د جماعت مو خد عبدالحمید از اول شروع فیصله کردی که مو گو جای تقیه نمونی شیر علی آدم علی نماز بخوانی مو زی رفت جدا استش دی آدم علی نماز خواندی پس ہماری میں نے موٹر ششتی کم ازو بعد دوبارہ پائے ما اختار کری تو دوبارہ ہماری میں نے موٹر ششتی میں نے موٹر کی ششتی دوسرے دن مسلح افراد امات طالبوں ایرو پرسان کو آخر کی سن موٹر امات بس سیٹ ازما کدی چوکی ازما کا چوکی ڈرائیور پشت بود از بروز طرف ڈرائیور امات شیشہ رواز کد ازما کم پرسان کد سرمر چر کڈوئے بس ہمو دروغ کیار جائے گفتا دی ہمو گفتی کہ مو زیران ہم دے پولیس مور گرتا سر مور کال کنا جیوان تلاشی کد کی خالی دائی بستی پنجائی برکت پیسارا کم سے تیت شد از گیر شی خود چی بال کد جیب میں بس راف تک کم پاس واپس ایک دیگه شمادک امادک از ڈرائیور گوٹ پرسان کد اینا کیا خما پشتو فهم دیگه قد طالب پشتو نا گفتم ایت خب گرفتم خود خورا آزرگی فارسی گفتم نا آل خوی مصیبت ہے دیگه دمون جی یک جای کوشش نہیں کی پشتو نگی یک جای کوشش نہیں کی پشتو بگی ہم تر خلاصہ دار جائے یک مطابق ضرورت کم کوشش میں خود کو بدلی کرنی یا ٹھگی کنی نا از ڈرائیور پرسان کد از موٹروان هم امو گوار گفت مو کچنا خلق کده که یا زیران هم دا برادر جان پیسا میسا نداره زیرات ششتا خیرات میرات جمع کده اونو پیسا ده پیش جای دیگه نقص کلو همزو خاطی رکی کل سی خیرات دیگه دایی بیستی و پنجایی بس دوباره قد از ما گپ زد گفت اگر درات توری وقت عذاب کد بز مور خبر کو حالی من پرسان نکدم تور دا کجا خبر کن و خاص کی گفتم خانه شاباد اگر چمو زیاد ترس خورده دی طالبو کلو ترس خورده دی بس موٹر از اینج رئی شد دیگه راه گرمی هم استا تر خاک باد یگو موٹر درا خراب بس و ترس مخلی کی بازی نا ڈاکو نا باشه
خلاصہ خدا نجات بھی دے زور آدی گا نا سرا گرم کستا زمانہ کی بسار قدیم شوروی جوړ کدب دا روس و او سرا گم کنکریٹ سرا کی قیر نہ بود کنکریٹ خصمو خبر نار جائش کی درس درا یا جوڑ درا کی مو دا کوئٹا جوڑ مگی ہم جوڑ یا درز دو دار جائی کیستا وہ کٹش نمورا موٹر کی راہ ورا بقت بگی میں نے قطار پاکستان سے ڈب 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 وہ پل دیا تھا میرا تنگ ہوا خلاصہ درا کی مائی دیگا تو اگنے کی اگو کس موٹر خراب ہے سامان پنچری نہ درا کی اگو کس دیگا موٹر خراب ہے اگو خاص اوزار دا کار سے ویش از گر سے گمش دا موٹر وانا زاری منا کی پلاس راکا کی فلانی نمبر پانا راکا یا ہم دیگا خود تیرم نا اما جی نزدکائی بیگا دا گریشک رسیدی دا گریشک رسیدی امی جی بیگا شتا دکتے طریق شتا دک دا گریشک رسیدی انجی کی خبر سن کی برف دا گر مایا دیگا خوشحالی دا پرس ہو جائے نامشت بسا پرسان قدم کی دیگا چیز خیل گر مایا گو دوغ گر مایا ست جیدم کی تربوز مستا امین جی دا اٹھال آردی مقد عبدالحمید از بس کی چم سوختا بدی یارا دیگا دا زندان یارات چی روزار موتیر کردی نا قچم نقل قدم کی نا پیلا دشتی کی چای بگری نا کاسا دشتی کی نان بگری نا وہ نانی زندان یارات خدا نصیب اچ کس نکنا اصل نانی زندان خدا کا نصیب اچ کس نکنا میگه قدر چیم سوخته بودی همین جاردوی مو از چیم سوختگی یک قاب گوشت بڑے کو آرڈر دے دی یک قاب برنج بڑے کو آرڈر دے دی یک دنا خوب کٹا تربوز خریدی جگ دیگا اتر کٹا جگ مازی پیش نہ دی دا بدم جگ شم بسیار کٹا بود دیگا اتر کٹا جگ دو قاب آرڈر دے دی برف خریدی منیش پورتا کری هر چی مخری کورا پورش دا چیم پورنم شد آخر شی ترشده دی که بخی نفس مو بند شد دم تنگیم کدس بس که قدر خورده دی تربوز دا بلیشی دو غم دا بلیش وچی کده دی بخی نفس با تنگیم کدم جی پس کی دراز کش دادم از کدنیش ور خطاش دادم که یار ای علمی جی مر نقشه از دیست خورده مگم قوما از بس کی چیم سوختش دادی غدر خوردی بخی از حد زیاد خوردی خودمی اسلامی تا دراز کشیدوم یک دنا ٹرک امات بابا و بچه بود دراوش کده دی که استا بود ای ٹرک از اینا کی تاش داردوشی پهلوش تاشد بابا و بچه یک کمک ایران شدم که یاره دی گرمی سرک پای ادم را در می دیا ای اردوچ طور پهلوچ طور تاش دزمینی ٹرک خیر گپ نزدم نفس با تنگیم کدوش بسنمزو بود که بابا یالی از بس که قدر خوردم خود خوگار موگار نکنم یک دنه ٹینکی امات ٹینکی پیٹرول از منی عظیم دو سه نفر تا شدی هم پهلوچ بود تمام از یا بابا ای ایران کدمه را که ای پهلوچ بسا ای ناچار پهلوچ هم ده ای دویم موتر که مردمایش پهلوچ تامشه امی تر سنزیا تو هم کدم نیگه خود من چل پس کی خواه بودم امی تر پلدیم رستیش قدر تنگ بود از بس که قدر خورده دی آو هم وچی کدی دی تربوز هم خورده دی از چیم سوختگی دیگه چند روز ده جیل ایرات چی رقم نان بود چی رقم زندگی بود خلاصه از پس از یا یک دنه بس همات یک لغ و دغ بس همات بسی کٹا بود چندان نو بس هم نبود ده ای راه بسی نو ده خیال میش نمی چلید از منیزی بس کی بچه تا شدم پایلوچ کی برتکه تا شدم پایلوچ کی خاتو تا شدم پایلوچ هر کدام از یا پایلوچ تا شد امی جی پریشان شدم امی جی یک مرتکه رو کوی کدم گفتم والا تا گفتم ای چیز گبا ای سیو موتر که ما منگرنو مردما پایلوچه دیست خدا گوش خو برد گفت توبه می ده خدای او روره ای برادر گفتم چیز دیو زده گفت درا ڈاکوار آره گرفته بود گفت جیبار تلاشی کد با قرآن اگر دبی نسوار اشتشه و خدا اگر آینه گشتشه والله اگر قلم اشتشه گڑی سادی بندی دیست از جیب از دیست مواز کده گرفته خاتونو را گوشوارا مشوارا که ارزان بود گیران بود هر چیز بود تا پیرو میرور از منی بیگای مو کالا مالای مو بور کده تمام رو جمع کده بور چپلیای مو از پای مولوچ کده بور منی گونی کو
خدا چند موتر چور کده بود پالویش گونی بود گونیاش دو دانه گونی سه گونی بود خالی بوتای مردم رو لوچ کده بود گونیاش پورس بوت بود باز فهمیدیم که این بیچاره گو داره اینا رو دوست داده دیگه دوست داده تمام چیز اینا رو بس دوز هم چی دوزی گوش دیگه نه این خودان چون خبر این دیگه دوزی که علی ما نمایش نمیدونم طرفای قندار مندار اینی طرفای این دوزا دیگه و از گام خبر داریم به خدا کم چپلیر دفاع دم بیل دیگه ما مت دراز کش دادم که امی گود ما مر گفت که ای زر گیا راست از ما پیشتره دو موتر سکشت تکر یک دو ازرا امی ازرو اوغلو ازر امی تر مگا زر گئی علی ما خبر ندارم گرد نفرت مگا یا چی رقم مگا هیچ ما خبر ندارم از پیش خود خونم گفت دیگه ای کستا مر گفت بیا بستری مرتاکو ما گفتم نوکر اتی تو نیم گود تور چند دفعه گفتم قد از ما قدر خود خونم درام تو رو گفتم آن بچهش گفت از خطرات تیر شده ابو که تاجیکات رو کشته بود گفت از اونجا آقا تیر شده یالی هم دیگه قدر اینج خود خو بلیز ما بال نی گفتم تو رقم آزرگور دیده بچهش از من لیازت حوالش نکدی خو خنده کده گفت تو خبر نی پای از ما لنگه این پای ما مصنوعی اسپرینگ والا خود بیا ما بلی موتر بالش دنه میتونم بستری مرتاق بستری زیر تا کدوم یه بستری خور لنگ شده برده گوجای باز مار گفت که آل خواکو از آزان پیش ما بال مشم از اونجی بزرگی مشیم موری نماز درام خانی خونم جای ما گریت ما یالا زیاد مرفت دیگه امزی شیشتی تمام خب خواو کدی باز سرشور امزی ڈرائیور بور شد تمام رو بیدار کرد از اینجا ارد بلوک مو د موتر سوار شد رئیس دیگه طریق بود رئیس دی رفتی گو جای رسیدی که دشت خوب بود لیکن آو چی بشار پر مو بود اور مجھے چونکہ ادا درام مورا مائے دیگه جای را بلد بود از سرک کم تاشو تو لب یاو بور تمام را تمام منج رفتی نماز خواندی اینجی کس بسم دیگرو جدا نماز خان ما قد عبدالحمید ہم د نماز آدم والا خان دی اسخوت کو والا نماز خان دی دیگرو نم کم نماز استندینا نم لیکن تقیه بخیر نکدی دیگه اسخوت کو نماز جدا خان دی امو مرتکا کی درا از ما او خاصت ما او ندادم امو ممات قد از مو د صف استاش او ممات قد از مو د صف استاش درسیم یک جای نماز خواندی البته هیچ کدام پیش استانش دی تمام نماز خود خواندی لیکن د یک صف استاش درسیم نماز خواندی بس زمین گوٹی غلط مات باز گفت زرا گیا آفرین گفتم چیز آفرین گفتین چی دیگه ما همیشه سواری مبروم بیرون گفت خواهم خیلی تو هر کس که بایه نیجی قد دیگرو استم شد دست نماز میخوانم وقتم خو هر کس فکر شی دیگه از اونجی سری موتر رئیس دی امادی قال خیرو باز مجای زیاد مرفته ریزا شهر رسیدی شهر ریزا بود امونجی ناشته ماشته کدی امادی سیدا دیگه طرف قندار که امادی یک دنه میدانی کٹھا وری بود دیگه د غول که مورا چوک عیدگاه مگا که د خیال ما چوک عیدگاه مگا یار امیجی که مادم امی تریفیک را کیوش کدم از مادر شنم نه حیران بودم یک فهمیده نمشد که تریفیک ازی دا کدم دیستا هر کس هر جای دل چی میشد مورین دی روزات شما باین میزان چوک سیلتی امو ثقافت امو فرهنگ امو قدجنا قتی دا کویتا اما امروز شما دا کویتا شهر کویتا توقین هیچ کس دغم چینیه هر کس هر دور دل شد مورا نه کس کس را میده نه کس کس چانس میده اینی یک ثقافت یک فرهنگ بارڈرای پاکستان یعنی یک فرهنگ از اون جماعت که مور شمور شهر از مور زد خانهش خراب کرد اینجی موتر ورد مور ایگو جای طاقت البته یک جوان بچه که قد دیگرو دمین موتر نقل کرد که ما از چمنم موزی پرسان کردی که چمن چیز رقم بوری ای گفت چرا ما امید را گفتم که اینی گردش درد منه ما بخوایم پاکستان برون گردیز علاج کنم
Gayı kasta da Gurdeş Sanga. Nizi more ek jay nishoda tonu ji borun unji kasta motora paydam sha da townes raftin dilchum da taxi raftin dilchum unji borin motor girta sida kan chaman borin spin boldak. مرافت में मुझे परेशान कदम कुदरती यकदना सराचा पैदा شد. این سراچه یک دونه زخمی داشت. دیگو کس از بلی بار ترک تا پریده بود اوگار شده بود. خونده ترک کستا شاگرد خونه درو کویتا رای مکد که برای علاج اونجا بوره. دیگه 2 نفر مو بدی. شاید دو مرتکه تکسی رو بک کده بود لیکن این بازم 2 نفر که مو بدی کوشش کد. مورم ببرا خلاصه مم کده زیاد جور اما دی اولاک دیاد بنا منده که بسا دا چند هزار بود 40,000 بود که چند بود. از اونجی برادر جان عزیز خاتونو الله خیر مات یک دنه دو دنه مات مام امتا دبی خیالی یک دیگه بیستی بور کنم دادم دیگه لیست خود جیب کنم باز خدا اینجایی بور شد که چند شد ایره دادم یک دیگه مات دوره دادم نه که یک دفعه که لشکر خاتونو دا جان مطوب کرد آل یاردو جیب کرما مضبوط گرفتم دا دیگه جیبای با پیسا نیا دیگه آردو جیب کر مضبوط گرفتم یا امو تر تلاشی کوشش منا دا میں نے تمام جیبای میں دیست شقی کرنے کی جیخ دادم که پس کن که شمار میزدم دا پشتو گفتم اینجا گو مرتکا مات امیارا کوب چپک کوئی کده گو مار گو تو دیو نئی گوتیا خو ڈاکوی گوتیا کئی خیرات خوره که تو بر پیسا بر کده یار می دیگه یعنی تر کار منقد است. خلاصه از گیر ازی جان مور خلاص کرد موتروان که سر رافت اگه پس همزو بچه زخمی و راوردک مورم شندک پس موتر مواردو دا پس ششته ما کم صبر که ما کم میڈیکل دا کجای تو نمر میڈیکل نشد که چیز دماغ میں نہیں آدم گردیش سنگ درا یہ درا اگر تکلیف نہ کچھ جگہ ایسی برمشا ما برم کم دوائی بریم بریزی دوائی بریم رافتم از میڈیکل امو شربتا کی خالی فوٹوی گردہ بلیش بود دو 3 دنه خریدم دیکھیش فوٹوی گردہ بلیش بود ہم تو خریدم امادم عبدالحمید را گفتم عبدالحمید جان اس تو باش درا خود خوب ناجور بندست ای وی هم کنو گو جای که آدم مادم بودک کم کم ایوی کنو این عبدالحمید جان خدا یار دیگه یالی یو چیز مگا اگر خنده ممت تو مو به وقت خنده کدی خواردی مرده کشتو میدی یالی اردی مو کم مکر کنی کم یکتین خو کنی کم دی جان خبر کنی بوری خیریت دا پاکستان برسی این بس هم مگا نما خنده ما خنده تبات خدا کشتو میدی یار تو جب آدم تمام میرا مر مگفتی که گو کار قد جنگ نکو دبلا میدی آدم ریال خود تو همی کس یکتین کنو خود خالی ناجور بندست دا گور آیوی که نکد یک چیم شبقا کواز بخواست یه جایوی نکو مگا بازم خنده ما اوقات مرتل خده یار کچیر قب آدم بربرش دی یک چنگی ناجوری نمیتنه دا گور کو تیمیج گپ نزن آیوی نک یار خالی هم تا خواهش پیش نه پندی خبی کر مگا خود تو بار توکل به خدا همدین رئیس دی برادر جان عزیز داری موتر درا یک طالب مات استاکت موتر درا بودک دیگه چیر زی کو داد آجی پلانی موتر کلینر دیدا از بلی آجی پلانی کیسا اینی کلینر شیا از بلی موتر تا پر دا اوگار شا و یک دو جای مو تیرش دی سیم جای که ما دی رار اکرتا روک کت گفت را بند او راست چیز بند گفتین جی امو قیدیا که دا جیل ایرات نبود امونا قدی قیدیای احمد شاه مسعود بدلیش دا 2 نفر احمد شاه مسعود ریلا کدت 140 نفر قیدیای پاکستانی رم دخل و قیدیای طالبان رم ایلا کده بود نه امونا هم دا بود امونا که قدزو اموش دا جیل بود اینجا خوشحالی بود دور بود برادر ما آمادم تاش نماز موتر رافتم پیش یک طالب قدر زاری کدم اولالی ازموینی بچه گردیش خراب از سنگ داره نل یک از پاسی خود کو بال کده دا زمین نیزنا کدم نه دوائی ہے این دوایار خریدوم کتنی دوایا وقت تاثیر نداره یک لازایر بازی میده کتم ازو بعد اگر درد کد اینالی ما غریب آدم دا کجا شنو دا پاکستان دا افغانستان کوئی گوت شفاخانه نیه که ما برم گردی زیر علاج کنم ہمارا اجازه بدی که ما بوره برزای خدا اجازه بدی آلو یو رفته که امیر کوئی کٹے خوره کٹیش که ما دوی اینجی زید کد کی دودن زخمیش دود یک ناجوری یک زخمیش طور دا بنیزی موتر ای زخمیش کی زده ایره او مگه مار کس نزده یار اونو حاجی فلانی بیار فلانی قماندان
انہوں یہ شاگرد ازوی ہے کلینر ازوی ہے دٹھے میں بار بستہ کدو از دلی ٹرک تا پریدا وغارش دا خلاصہ دمی اسنا کی یہ قدزو درو گب مگا کیک دفعہ طالبو جم شدم گنجی شوار بازیر شروع کت قومات وقن این نا جای عبرت انزی نا عبرت مجری جای نارا بازی یا شوار بازیر شروع کت جیغ مزد یک دنیش مگد دیس خیترم کد ملا عمر اخون نگاهش مگد دمور شدی باز دیگه جیغ مزد ملا عمر اخون باز یا جیغ مزد دمور شدی شما اندازه کن قوما 31 سال مشامی قضیه طالبو شوار دور یاد نداشت ناربازی را حتی نارزدور یاد نداشت امروز طالبو دا کجا رسیده پاکستان رم سودا کده نه رفته دا بغل هندوستان ششته امروز از امریکا دا هفته 40 میلیون دلار باج میگیره یا باج میگیره خرچه میگیره هرچی میگیره پٹکانه که مو امریکا شکست دی نه امروز شما تو اونو طالب از مدرسه برش ده امروز دا کجا رسیده مو تبال یک دنه شوار نداری مو د وطن کې د قوا د لومو هم د هم شوار مې د کی حسین شوار ما شهادت افتخار ما کی خبری اینی ناری کجای شواری کیا شواری جنگ ایران و عراق د این جنگ کی ازمو ارد پدا ٹارگت کلنگ آدم کشتا مشد مو شوارای جنگ ایران و عراق رنج می لگی علمدار روٹ طالبو شوار د دور یاد نه د برای خدا یک شمگت ملا عمر خون دگاش جی یک مزد مور شده این د مور شده چی شده د پښتو شیر رمگا مور ای کرمگا یعنی شیر ای کیش حلال یا آفرین چی نه یعنی سوار بازیر لا یاد داشت آفرین خلاصه یک لحظه موټروان زاری کده یک لحظه ما زاری کدم اردیمو برادر جان عزیز زاری کامیاب شدی موریلا یعنی منطقه را پرسان کدم گفتی تختپولا امزی جی موریلا کدم دی اما دیسی دا سپین بولدک رسیدی سپین بولدک رسیدی هغه مور از موټر تاکت ما هم کستا بسیار بد رقم معتادی کوکاکولا شلبدم تا که رسیدی میں نے میجی از میں نے سطل کی میں نے یخچال نیه دیگه دا غول سرک نه میں نے سطل برف انداختت میں نے بالٹی میں نے برف کے سب بوتلای کوکاکولا بود دود انا بوتل یک جای خریدم امور واز کرے گا پس دیگه سرکاش کردم اما دی انجی یک دنا ٹیوٹار گپ زدی کی تا چمن رد چند مبری ٹیوٹا والا گفت کی اگر د پیش د پالو ازمه د منی سیٹ بلی سیٹ میشین او دا داری فهمی گرم اگر پست میشین دوینم روپیا کرایه ما عبدالحمید قرار رفتی پیش روی ششتی تا که سواری زی پورا شد رفتی د مرز پاکستان کی درون شدی تمام مسافران ازرگور تامکت خالی ما قرار منو ډریورم تاسو ډریور کو کله زنا ملاوه دیگه مور موگا کی دودن از روردم ما قرار چاپیرم میں نے گاڑی اشتت ما قرار اردو دروازه لاک اف سی والا کی هر چی زاری کت کی شیشه را تا کو گفتم نه نمونم تا هر چی گفتم نه نمونم تا آخر کلو زاری کدی قطر تا کدم گفت د پښتو گفت ما تر میشناسم تو از مری آباد گفتم کی میشناسی بس قدر فالتو تنگ نکو دیگه گفت نه به خدا تنگ ننم بس شیشه رو واس کدم اونجی خدمت چنبه د جور بخیری کد گفت ولا کار کنم نه مو خودون مو کار نداره می افسرای مو کی فوجیه گفت نه قدمو مقرر کده که روز یعنی قصدی بلده موبایل دیگه مو چ کار کنی مو مجبوری از تو نگری از کی بیگری پیسه را از کجا پورا کنی خلاصه ما تاش دوم روزینجی از ما پیش یک دنه ټیوټا هایه سواد بریک زد منیشی عزرا بود خالی باز تاش دوم بابا نکو د زنا چکار داره گفت تو یار خود تو رو غرض نگیر تو بخالی تو د زنا کار نکرنه ما کنم ما کار نمیکنم تو تا چرا وغوره اسی پیسه نمیخوای خالی از عزرا پیسه میخوای گفت ما افسرا از ما میخوای دیگه مو چیکار کنی خلاصه قدزی کی جنجال کدوم ای پهاڑے اردو رخان پهاڑا مو جدول رمگی قوم خیلا خو جڑوی جدولی پنج خان حساب کد کی 14 نفره جدول د اردو خان کو 14 5 7 تر تمو اسرائیل افغانی کو
14 5 مفتاد خلاصه ما گفتم والله می خبت سودانیه بر کدوم 70 روپیا یه دادم قوما را گفتم که نماز جای شما 70 روپیا میدم مرا 70 روپیا می بدین 70 روپیا دادم جال زرار را خلاص کردم دمین موتر چیزی که نفر ششتت قوما گوش که نه یعنی یک خوی از مو حالا ما که هم نکلار منم بری ساعت تیری با خدا نه منش یک بلوک تورای نه مو باید همو کمزوریای خورا مو باید اصلاح کنی همو خامیای خورا باید درست کنی یعنی قوم خیلا مرا 5 روپیا نمیداد هم 70 روپیا مرا درو نمیداد هر کدام شما گفت ما پیسه ندارم ما کار ما تو به غیرت کی پیسه نداری من موتر چطور شسته نه مرا زور داد گفتم تا که 70 روپیا خونه گرفتم به خدا که بیل پیسه خود پولس واپس بگیرم شما مو فایل از افتی واپس بگیرم شما مو فایل افتی اگر در نفر 100 روپیا زاری کدنه دیدنم داری مطلب خلاصه یه آدم یک آدم دمینه موتر ششته دمو سر خجالت شد تعلیم افراد من گفت ما این 70 روپیا بگیر از ما هم فهم نام فهم خلاصه ما هم 70 روپیا هم دیل علی گرفتم خود ما آمدم قد عبدالحمید پس دمینه موتر شدی موتر آورد مور د بازار طاقت د بازار کی طاقت علی هر قسم گم د کویتا یک تلفن نم کس از گفت نمیشه خودم چون خبر نگاه بین اوگو آزاد چی رقم عجیب و غریب نفرت عجیب و غریب تعصب نه خلاصه د یک میډیکل درنشتم د دکان میډیکل درنشتم 3 4 دنا اوگو شناختیم بودک منار پرسان کدم ازی گفت ولا د خیال مکی اکشم دو چمن نیت وانش کویتا رفته چون اینا کاروبار مکد کویتا تپال مپال میزد مرف نمر گفتم تلفن که میدی ما د خانه تلفن کنم چر نمیدم تلفن دکان پیش میشت خانه تلفن کردم کی آدمی ناشناخته تلفن را بال کرد خانه خود تلفن کرد ما میار تو کی هستی ما تو نمیشناسم این خانه است کیه گفتی خانه رضا وکیل گفتم تو کی هستی کی اینجی تلفن را بال کی خانه رضا وکیل گفت مو اینجا فاتحه هم دی امی که گفت فاتحه هم دی سر تا پای مرا لک یک دفعه پیش چی متری شد رفت ور خطا شدم باز پرسان کردم یاری جی فاتحه اس کی ہے گفت که پالی اولیشم بابی شاو فوت کرا فاتحه شاو گناه بیلا د جانم جان آباد خما کٹا دوستا کٹا نفس گرفتم باز گفتم مولا تایم دا کجای گفت ما نمیشناسم خبر نیم گفتم خس خانوار شاوی وقت کوی مولا تای تولای شاو گناری وقت کوی کرد پس اس کی جور بخیری کرد خوشحال شد گفت ما کی خزنارم خبر نم تمام خبر نم تو آزاد شدی هم دی چمن رسیدی گفت ما خانواری تو اولاتای تو کیسه ده خانه بابی خرفتا بس خانه خطور کو تلفن کردم قدرنا الاول کردم مزمی نال دلار را ما 500 گفتم د یاد منی که خوما مور 500 دلار دادت که 300 دادت که 200 دادت هیچ د یاد منی امی دلار را امی میډیکل والا را گفتم یار امی دلار را برای مبدلی کو ما کم سودا بخم بلده خانه بول ما همیشه د خارج کی مورم بلده خنیق سودا میرم پیلا چنچا هر چیز که از واسه بود خوب چیزا میرم دیگه چون خود ما دکانداری کردم پیلای شیشه را خوب صحیح مفهم ای میډیکل والا گفت ما ډالر نه مفهم د ای ټلیفون که دو اینال اینی شم توختن کما اینی شم شمو توختن چی رقم روز بود 31 سال شده نه که د پوره چمن کس نرخ دلار را خبر نداشت و مردم ترس میخورد امی تاوان نشنه نقلی نباشه کس دلار را بدلی نمیکرد هیچ قسم دلار را بدلی نمیکرد آخر شی خو یک چیز دیگر که وش کردم دمو زمان یک چیز که وش کردم د خود هرات دکانا پورس پیسه بود اما قسم نه کټه کټه دکانا اما قص جای بود کسی نفر بیلا ددان دروازه میشیش پیسه د حسابی لاک کروڑ سودا نام شد پیسه د حسابی پیٹی دادم شد مردمار پیسه میداد د خانه کرا میداد اونا پیسه حساب کده بندل کده میور تاول دکاندار مکد مگفتی نه خصصه دیگه پیسه د اونجا منه پیٹی تاو بال پیسه وقت بی ارزش شد د چمنم کی وش کدم
یک ٹیوٹا کلدار بود دوسری ٹیوٹا دیگر افغانی میگرفت بدلی بکرد دا خود بارڈر ای طرف شی نا لیکن خلاصہ پیش عزیز میڈیکل والا قدر ساری قدم بس بیچارہ ہمارا خدا خبر 1000 2000 کراتا تھا نمبر بس ٹھیک ہے ما شناختم تو پیٹے گی تو ان پالوان ملوان رمیش ناسی حاجی یوسف رمیش ناسی ابتدائی تفاقان حاجی یوسف خدا جاپان رکھتا تجارت تھا مگر کم پیسہ ہمارا قرض تھا کم پیسہ کی ہمارا قرض تھا مگر وہ پیسہ رہ گرفتا رافت میں کم پیلا چنچا خریدم بس عبدالحمید اولاتاش سے ادھر ضبط بلدی اولاتاش کلونا ملونا خرید مام کلونا خریدم اولاتاش مم رہ ضبط کیا خبر نہ دارم کی اولاد دست نمبر رسم یاد ہونا بندہ خلاصہ کلونا ملونا بلدے چھوٹو ریزگون خانوادی خریدم دی برتن مرتن ہم خریدم حمزو جی عرضی بو دا موٹر ششتا برادر جان رسی دا کوئٹہ ہمارے قوما ان بھی بدت قصے زندان حیرات یہ زندان بدم عزین جی کیا مادم ہمارا سفیر تاکید کدا بود کہ کوئٹہ رافتی بس دا وزارت خارجہ رپورٹ کو ایش خدا اکبر کما کلویا ایشی بدزو پاس کنجگہ شم نقل کی وزارت خارجہ بسا خدیرانیا چقدر زید کچی کارا کت ویش ازو بات کنجگہ شما مگن سلامت بشن خدا شمور نگاہ کن